بعضی وقتا مثلا چه برای نوحه هایی که برای امام حسین علیه السلام خوانده میشه، چه برای مثلا سرودهایی که مثلا مولودی هایی که مثلا برای اعیاد خوانده میشه، توی اینا خب از آلات موسیقی، از یه سری چیزای حالا دیجیتال و این حرفا استفاده میشه. اینا بله ایرادی داره یا نداره؟ بله بله بله. اگر اینا از اون آلات موسیقی استفاده میکنن، ملاهی، ببین برادر عزیز، هر آلتی که آلت موسیقی باشه این کلمه او رو شامل میشه. ملاهی و معازف، اهل بیت علیهم السلام تنها مثلا ستار را حرام نفرموده، تنها نی را حرام نفرموده. هر چیزی که ملاهی باشد، معازف باشد، آلات موسیقی، آلات موسیقی الان آلات موسیقی هست که اصلا داخل او هیچ تاری نیست، هیچ نیست، هوا پف نمیشه، هیچ چی نمیشه، چون همیشه الکترونیکه. درسته؟ این معازف، ملاهی، همه اینا عنوانی است که همه را شامل میشود. که اونها اهل فسق اونها را در مجالس خود استفاده میکنن، لذا اینها را نباید استفاده بکنن در کسی در سرودش، یا آدم نباید به اینا گوش بکنه.